درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم با یک برنامه تازه و اسمش هم هست نگاهی تازه به مغز انسان. از یه زاویه دیگه، ما قبلا راجع به مغز انسان چند برنامه داشتیم با هم و این بار از یه زاویه دیگه بیشتر راجع به این که در کل روند تکامل انسان یا فرگشت انسان و موجودات زنده چجوری این مغزها کار کردن و چجوری مغزها هم متصل شدن، راجع به این میخوایم صحبت کنیم. میریم پیش دکتر نظری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان شما، به ویژه در ایران و به ویژه نوجوانان و جوانان ایران. چقدر خوشحال هستم که در خدمت شما و بینندگان شما هستم. ما هم خوشحالیم که شما رو داریم. سپاسگزارم از اینکه وقت گذاشتین و واقعا این دانش زیبا قشنگتون رو با همه ما تقسیم میکنین. سپاسگزارم ازتون به سهم خودم. ممنون هستم. دکتر جان راجع به این موضوع مغز، چون قبلش با هم صحبت کردیم، فقط راجع به مغز انسان نیست، کلا راجع به مغز میخوایم صحبت کنیم، درسته؟ که اینکه درست. این سلولهای عصبی چجوری کار میکنن. خب شما شروع کنیم بس صحبت. ببینید، یک نگاه تازه است به مغز و مغز انسان. ببینید، این جهان خارج از مغز شما، مغز من، مغز بینندگان شما، به راستی نه رنگ داره، نه بو داره، نه صدا داره، نه سردی و گرمی داره، نه مزه داره. ببینید، برای نمونه، برای همین مزه یک مولکول های به گیرنده هایی میرسن و این گیرنده ها یک سیگنالی رو میفرستن به مغز شما و مغز شما اون رو تفسیر میکنه خوشمزه. برای شما یا نگاه کنید، ما دارای طول موجهای گوناگونی هستیم. برای نور، مغز شما این طول موجهای متفاوت رو، این طول موجهای گوناگون رو به صورت رنگهای متفاوت یا رنگهای گوناگون تفسیر میکنه. بنابراین آیا خارج از مغز شما اون رنگ سبزی به راستی وجود داره؟ یا نگاه کنید به سردی یا گرمی. شاید برای شما سرد هست، برای شما گرم هست. همه واقعا برمیگرده به اون تفسیر مغز ما. The interpretation of the brain. تفسیری که مغز از طول موج میکنه، تفسیری که مغز از یک مولکول میکنه. ببینید، مانند بویایی، آیا به راستی خارج از مغز شما اون بو حضور داره، وجود داره؟ واقعیت این هست که مولکول هایی در هوا رها شده. این مولکول ها به گیرنده هایی در بینی شما برخورد میکنن. این گیرنده ها اون مولکول ها رو میگیره و علامتی رو میفرسته برای مغز شما و در مغز شما تفسیر میشه. به اون میگه خوشایند یا بدایند. بله. تفسیر مغز شماست. من فقط برای بنابراین اینکه بینندگانون بهتر متوجه بشن خواستم دوستا مثال بزنم. یکی که مثلا راجع به مزه که گفتین، فرض کنیم مثلا یه خرما. خب ما اینو میخوریم، خیلی هم دوست داریم، خوردنی خوشمزه ای هم هست، برامون هم خوبه، ولی مثلا همین اگه به یه سگ بدیم نمیخوره، برای اینکه نه. برای اون یه تفسیر دیگه ای داره این مولکول ها یا این مزه. یا مثلا ما یه گل سرخ و سرخ میبینیم ولی یه زنبور عسل یه رنگ دیگه این میبینتش. میبینم. یعنی که پس این برداشت ماست از محیط، برداشت گیرنده های ما از محیط اطرافمون اینه. در مورد بو هم مثلا سگ ها از روی بو تمام مشخصات آدم ها رو اینجوری شناسایی میکنن اصلا، یا هر چیزی رو بیشتر تو جهان بوها زندگی میکنن تا جهان رنگ ها. و این باز برمیگرده به همین یعنی خواستم فقط بینندگانون بدونن که از این زاویه داریم صحبت میکنیم. گوش میکنیم به ادامه صحبتاتون. بله. دقیقا خوشحالم که این مثال ها رو زدید. ببینید، از اون هم فراتر بریم. ما موجوداتی داریم که دنیا رو به مراتب پولاریزه تر از ما میبینن. یعنی چی؟ یعنی اگر شما برید به یک دشت سبز، شما 3-4 تا رنگ سبز در این دشت میبینید، دشت سرسبز. اما موجوداتی ما داریم روی کره زمین که صدها رنگ سبز میبینند. یعنی توانایی مغز اونها در در گرفتن این طول موجهای نور به مراتب پیشرفته تر از ماست. حالا برگردیم به سراغ مغز خودمون. اگر تفسیر اینقدر
جا داره، محل داره. بنابراین مهم هست که ما یاری بدیم به مغز خودمون برای این تفسیرها که بعداً کار دست خود ما نده، برداشت غلطی ما نداشته باشیم. حالا چرا این مسئله مهم هست؟ به خاطر اینکه در دنیای مدرن، در دنیای امروز، اونهایی که به این دانش پی بردن از اون استفاده میکنن برای ایجاد حواس پرتی در شما، برای اینکه شما تفسیرهای غلطی انجام بدید. اینجاست که میبینید چرا این همه دانشمند استخدام میشن، بیولوژیست استخدام میشن، حتی در خدمت نهادهای امنیتی. حالا این رو میخوام توضیح بدم که چرا این اتفاق افتاده روی کره زمین ما. ببینید، همه ما یک موزاییک هستیم. شما یک موزاییک هستید، بیننده شما یک موزاییک هست. یعنی چی؟ یعنی ما یک چیز خاص نیستیم. یک سری سلول کنار هم قرار گرفتن در طول میلیاردها سال تا اینکه سرانجام به شما و به بیننده شما حیات دادن، از جمله باکتری ها. یعنی شما اینها رو که کنار هم قرار میدید شما میشید، شما موزاییک هستید. و چون این ما موزاییک هستیم، این تکه های موزاییک همزمان ایجاد نشدن. برخی از این تکه های موزاییک برمیگردن به 3 میلیارد سال پیش، برخی از اونها برمیگردن به 1 میلیارد سال پیش، برخی از اونها برمیگردن به 1 میلیون سال پیش. پا به پای هم پیش نیامدن و در طول فراگشت و فروگشت حیات به خاطر natural selection، گزینش طبیعی، برخی از این قطعات باقی موندن، برخی ها از بین رفتند. یادتون هست گفتم که 2 واژه رو داروین وارد قلمروی علم کرد، یکی بخت بود، یکی گزینش طبیعی. یعنی چی گزینش طبیعی؟ یعنی اینکه اون موجوداتی که میتونن خودشون رو وفق بدن، سازگار کنن خودشون رو به شرایط اون روز محیط، دوام پیدا میکنند. نه الزامن باهوش ها، نه الزامن قوی ها، اونهایی که در اون شرایط خاص میتونن خودشون رو با شرایط محیط وفق بدن، سازگاری داشته باشن. ببینید برای نمونه دایناسورهای درشت جثه نتونستن با اون تغییرات اقلیمی روی کره زمین خودشون رو وفق بدن. قوی بودند، باهوش هم بودند، اما دوام نیاوردن، نتونستن خودشون رو سازگار کنن با اون اتفاقاتی که افتاد. اما موجودات کوچک، حتی پستانداران کوچک، اونها تونستن و از دل زمین بیرون آمدن، از توی غارها بیرون آمدن و حتی از جسد این دایناسورها برای خوردن استفاده کردند و ادامه اون. اما ما یک چیز دیگری هم داریم به نام گزینش مصنوعی. گزینش مصنوعی زمانی هست که انسان وارد عمل میشه و انسان دستکاری میکنه در فرگشت. نمونهش این سگ‌ها، این سگ‌هایی که شما در خیابان میبینید، در اروپا زیاد هستن، فرم‌های متفاوت. اینها نتیجه گزینش مصنوعی هستن. انسان سگ‌هایی رو درست کرده که مورد پسند انسان باشه، گرچه اون سگ‌ها بهای سنگینی رو برای اون پرداخت میکنن. برای نمونه سگ راحت میتونه 30 سال عمر کنه، اما سگ‌های امروزی 7 سال، 8 سال، 10 سال، 15 سال، به مراتب کمتر، و اغلب دچار بیماری میشن، بیماری کلیه، بیماری قلب، سرطان، به خاطر این گزینش مصنوعی. یعنی انسان وارد میدان شده، دستکاری هایی کرده روی ژن‌های اونها تا سگی رو برای نمونه تولید بکنه که چشمان آبی داره، سگی رو تولید کنه که پوستش مورد پسند مغز شماست، یا بدن اون مورد پسند تفسیر مغز شماست، گرچه برای خود اون سگ مضر باشه. این گزینش مصنوعی است در برابر گزینش طبیعی که ما هر روز بیش از پیش شاهد اون هستیم. حالا برگردیم به سراغ اون موزاییک. ببینید برای میلیون ها سال روی کره زمین ما تنها تک سلولی ها حضور داشته که ما امروز به اونها میگیم باکتری. 2 سلول و 4 سلول وجود نداشته تا اینکه به لطف اندوسیمبیوسیس یک میکروب دیگری رو میخوره، اما اون رو له نمیکنه، هضم نمیکنه. از اون لحظه با هم همزیستی میکنن. اندوسیمبیوسیس، با هم زیست کردن، با هم زندگی کردن، همکاری کردن و 1 به علاوه 1 میشه 11. و این ادامه پیدا میکنه و ما شاهد حضور موجودات درشت جثه هستیم.
اما این برخورد این تک سلولی ها با هم نتیجه یک پدیده ای هست به نام سوارم اینتلیجنس، یعنی اراده همگانی یا خرد همگانی. یک نمونه اون رو من برای شما مثال میزنم. میکروب ها در این تصویر هم هست. اگر شما به این میکروب ها نگاه کنید میبینید که کنار هم قرار گرفتن، دست همدیگر رو میگیرند، یک جامعه تشکیل میدن. بنابراین اونهایی که برای نمونه دور هستن از غذا، به لطف این ارتباط غذا به اونها هم میرسه. حالا اینا چطور عمل میکنن؟ تک تک این باکتری ها با هم ایجاد ارتباط میکنن و یک سری مولکول رو در محیط ترشح میکنن که اینها دارای اتوریسپتور هستن، یعنی گیرنده های اونها رو هم دارن. و زمانی که چگالی این مولکول در محیط بالا میره، این باکتریا همزمان یک کار رو انجام میدن، همزمان در یک لحظه. به این میگیم کوروم سنسینگ. کوروم سنسینگ با هم این کار رو انجام میدن. اصلا فوق العاده است. ما در مورد مرغابی و مورچه و زنبور صحبت نمی کنیم یا مغز انسان. حالا میرسم به مغز انسان که مغز انسان هم از همین شیوه پیروی میکنه. ما داریم در مورد باکتری ها صحبت میکنیم که دست همدیگر رو میگیرن. حالا بریم به سراغ مورچه ها. مورچه ها میلیون ها سال هست که روی کره زمین ما دوام آوردن. ببینید افشین گرامی، شما برای نمونه میبینید که به شدت داره در شهر شما بارندگی میشه. یک روز و 2 روز و 3 روز همینطور داره بارون میاد. وقتی که بارندگی تمام میشه، شما به دور و بر خودتون نگاه میکنید، میبینید که هزاران مورچه دو مرتبه سر و کله‌شون پیدا شده. اصلا فوق العاده است. چگونه این همه بارندگی رو اینا دوام میارن راحت، مثل که هیچ اتفاقی نیفتاده. حالا برگردیم به گذشته‌های دور. عصر یخبندان، اون رو هم دوام آوردن. کره زمین ما یخ زده، اقیانوس‌ها یخ زدن. عصر یخبندان جدی بوده. ما بالای 6 عصر یخبندان داشتیم تا به حال. اما اینا دوام آوردن. چرا؟ به خاطر اینکه یکی اگر بخوان از این سو به اون سوی پل بزنن، اما بایستی که پل بزنن، چون وسط راه یا آب هست یا یک ارتفاع، یک حالت دررس فرض کنید. اینها دست همدیگر رو میگیرن و پل میزنن، یک پل ایجاد میکنن که شما میتونید در این تصویر ببینید. یک پلی رو ایجاد که اصلا فوق العاده است. مورچه‌ای که مغزی داره به اندازه سر سوزن، به لطف این پدیده اینها دست همدیگر رو میگیرن، دست همدیگر رو میگیرن. این یکی دست بغل دستی خودش رو میگیره تا میرسن به اون سو. یا زمانی که ما شاهد سیل هستیم، بارندگی زیاد، اینها روی آب دست همدیگر رو میگیرن و شناور میشن. یعنی شما میبینید که صدها و هزاران مورچه روی هم سوار شدن و این شناور هست روی آب تا اینکه بارندگی تمام میشه، 2 مرتبه خشکی هست و به کار خودشون ادامه میدن. یعنی یک عده میرن به سراغ کارگری، یک عده میرن به سراغ نگاهبانی، یک عده میرن به سراغ ماجراجویی، به دنبال غذا رفتن، و برخی هم ملکه میشن برای تولید مثل. حالا برگردیم بریم به سراغ زنبور. این رو شما در زنبور هم میبینید. حالا بریم به سراغ انسان و بریم به سراغ خفاش و بریم به سراغ یک خرگوش و بریم به سراغ یک شیر و بریم به سراغ یک لاک‌پشت. اگر شما به جنین این موجودات نگاه کنید در یکی 2 روز آغاز حیات، عین هم هستن. دقیقاً عین هم هستن. چرا عین هم هستن؟ چون ما دارای گذشتگان مشترک هستیم. یعنی این موزاییک ها، این تکه تکه ها که کنار هم قرار میگیرن، درست شبیه اون مورچه ها، درست شبیه اون زنبورها، این تکه تکه کنار هم قرار میگیرن، برای همه ما مشترک بوده و اون رو شما در دوران جنینی شاهدش هستید. حالا بریم به سراغ اسکلت بندی بدن خودمون، استخوان‌های بدن. شما در این تصویر نگاه کنید به آناتومی بدن انسان، بدن خودتون. نگاه کنید به استخوان بندی یک دلفین، نگاه کنید به استخوان بندی شیر دریایی، نگاه کنید به استخوان بندی خفاش. همه این هم هستن. تناسب ها متفاوت هست. اما برای نمونه در همه اونها 5 انگشت رو میبینید. برای نمونه در همه اونها این استخوان کتف رو میبینید
تناسب ها متفاوت شده، اندازه ها متفاوت شده. چرا؟ چون همه ما دارای گذشتگان یکسان هستیم و این گذشتگان یکسان اگر همینطور بریم عقب و بریم عقب و بریم عقب میرسه به یک سلول که اون مادر همه ماست. یک سلول که اون برمیگرده به 4 میلیارد سال پیش. حالا این یک سلول شده دوتا، دست همدیگه رو گرفتن با همون شیوه کروم سنسینگ. یک مثال میزنم برای کروم سنسینگ تا بینندگان شما بهتر متوجه بشن. ببینید اگر یک بکتری وارد بدن شما بشه، هر چقدر هم که خطرناک باشه، امکان نداره بتونه شما رو از پا در بیاره، یا یک اسب رو، یا یک فیل رو، یا یک شیر رو. اما چرا شما از پا در میافتید یا یک اسب و یک فیل زمانی که آلوده میشن به این بکتری؟ به خاطر این بکتری ها شروع به تولید مثل میکنن. ببینید سم اونها در بدن رقیق میشه. هر چقدر هم که قوی باشه، یک بکتری نمیتونه شما رو از پا بیاندازه، هر چقدر هم که اون سم خطرناک باشه. اما در بدن شما شروع میکنن به تولید مثل کردن و با هم ایجاد ارتباط میکنن، کنار هم با هم ایجاد ارتباط میکنن، یک پل ارتباطی ایجاد میکنن که اون رو ما شناسایی کردیم، اون زبان رو. در انسان هم وجود داره، زمانی که گلوبول های سفید بدن شما با هم ایجاد ارتباط میکنن. نام علمی اون هست سایتوکین یا کیموکین. و بعد زمانی که با هم ایجاد ارتباط میکنن، شروع میکنن ماده رو ترشح کردن که دارای اتوریسپتور هستن برای اون. و زمانی که چگالی اون مولکول بالا میره و بالا میره، به ناگاه از یک آستانه عبور میکنه، میگذره از یک ترشولد و تا از اون ترشولد گذشت، همه اونها همزمان اون سم رو ترشح میکنن و به همین دلیل یک شیر از پا میفته در برابر اون بکتری. چون بکتری ها الان شدن یک جامعه، یک جامعه که به راستی مانند یک جامعه عمل میکنه. اون فیل از پا میفته، اون انسان از پا میفته در برابر یک بکتری به اون لطافت، به اون کوچکی. بنابراین مهم هست درک این پدیده اراده جمعی. اراده جمعی یعنی دست همدیگر رو گرفتن. حالا اگر شما برید به سراغ مغز خودمون یا مغز حیوانات دیگه، ببینید که مغز انسان هم به همین طریق عمل میکنه. اما این بار نام اون هست سیناپس. سیناپس یعنی زمانی که سلول های عصبی شما با هم ایجاد ارتباط میکنه و در طول 520 میلیون سال ما ارزیابی کردیم، 520 میلیون سال این سیناپس ها پیشرفته تر و بیشتر شدن، پیشرفته تر و بیشتر شدن تا اینکه در مورد پستانداران به یک مقام خاص رسیدن. در مورد پستانداران تا اونجایی که پستانداران، برای نمونه شما نگاه کنید به کمین کردن یک ببر. در کمین کردن یک ببر ما خیلی چیزها هست که میتونیم یاد بگیریم. اول ببر پیش از این که حمله کنه کمین کرده، یعنی ایمیجیناسیون. در مغز خودش شروع کرده به تولید تصویر کردن که باد داره از این طرف میاد، نور داره کم یا زیاد میشه، این بیشکل این شکلی هست، اون شکار اونجاست، فاصلش اینقدر هست. اما هیچ کدوم هنوز واقعیت ندارن، همه در مغز این ببر هست که تفسیر میشه. یعنی تفسیر میکنه که فاصله من تا شکار احتمالاً 50 متر است، تفسیر میکنه که این شکار احتمالاً با سرعت 40 کیلومتر در ساعت فرار میکنه، تفسیر میکنه که سرعت من 50 کیلومتر در ساعت هست، اما تا فلان نقطه از نفس خواهم افتاد. بنابراین این اندازه زمان داره. یعنی همه رو واقعا ارزیابی میکنه. کافی است که شما یک محبتی به خودتون بکنید برای درک شکوه این مسئله و نگاه کنید به کمین کردن یک ببر 20 ثانیه و 30 ثانیه و 40 ثانیه و بعد آرام راه رفتن، مبادا صدای من رو شکار بشنوه. یعنی فوق‌العاده هست در مغز این حیوان این سیناپسا کارهایی رو که انجام میدن. اما جالب هست همه در دنیای ایمیجیناسیون هست، خیال پردازی، هیچ کدوم واقعیت نداره. این جالب نیست؟ این پدیده هست که در یونیورس ما پیدا شده. یعنی موجودی در مغز خودش خلاقیتی رو انجام میده که هیچ واقعیتی نداره یا هیچ واقعیتی هنوز پیدا نکرده، اما این اطمینان رو داره که این واقعیت پیدا خواهد شد، حضور
پیدا خواهد کرد و به ناگاه حمله خودش رو آغاز میکنه، یورش میبره به طرف شکار هم میبینه شکارچی رو، صدای اون رو میشنوه، پا به فرار میگذاره و بقیه داستان. در مورد ما هم واسه یک مسئله رو بدونیم، ما دیگه قرار نیست شکار کنیم در بیابانها، ما دیگه قرار نیست در بیابانها بخوابیم بدون سقفی بالای سرمون. ما در دنیای مدرن زندگی میکنیم، بنابراین این سیناپس ها، این دست هم گرفتن ها نیازمند به یاری است و نام این یاری در دنیای مدرن برای پستانداری به نام انسان هست آموزش و فرهنگ و محیط مناسب و تغذیه مناسب و هزار عامل دیگه، برهم کنش، انتراکسیون، عواملی که بازی ما کمک کنی تا مناسب باشن تا سیناپس های درست حسابی تشکیل بشه. بنابراین میبینید که واقعا تمام حیات روی این یاری دادن این سلول ها سوار شده. شما میتونید نگاه کنید به یک باکتری، میتونید نگاه کنید به یک مورچه، به یک زنبور، تا برسید به لک لک ها، برسید به خفاش ها که چگونه دست هم دیگر رو میگیرن، یاری میدن به هم دیگه تا برسید به انسان ها. اما یادمون باشه این سیناپس ها رو شما ایجاد میکنید، این سیناپس ها در شما نهادینه نشدند، این سیناپس ها رو شما تولید میکنید، جامعه شما کمک میکنه که تولید بشه، در ما نهادینه نشدن. بارها این رو گفتم و بسیار مهم هست توجه کردن به اون، به ویژه در حال حاضر. چون یادتون باشه اونهایی که به این پدیده ها پی بردن و به اهمیت اون پی بردن ازش استفاده میکنن برای ایجاد حواس پرتی در شما، ازش استفاده میکنن برای گیج کردن شما. ببینید برای نمونه ترس، اگر در شما یک ترسی رو ایجاد کنن که هیچ حضوری واقعا نداره، تفسیر مغز شماست، از اونچه که میشنوید میتونن به شما امید واهی رو بفروشن. فروش امید واهی نیازمند به جذاب کردن این بازار هست و یکی از راه‌های جذاب کردن این بازار راه حل ساده نشون دادن برای اون ترسی هست که خود اونها ایجاد کردن. ببینید شما نگاه کنید برای نمونه به غذا، دارو و فروش اسلحه. اینها سه منبع اصلی درآمد هستند در کشورهای اروپایی و امریکایی، به ویژه امریکا که سرآمد هم است. بعد از اون ما فرانسه رو داریم، حدود 10% از بازار متعلق به فرانسه است و بعد سایر کشورها. اگر توجه کنید شما برای فروش اسلحه نیازمند به تنش هستید، یعنی تفسیر مغز شما از تنش که به راستی بله تنشی هست، بنابراین نیازمند به جنگی هست و جنگ نیازمند به ابزار هست، نیازمند به جنگنده است، نیازمند به سرباز هست، نیازمند به شهادت هست، یعنی حتی شهادت رو هم پذیرا میشید در راهی که همه نتیجه تفسیر مغز شماست از داده هایی که به اونها رسیده. بنابراین یک بار دیگه تکرار میکنم مثل آغاز برنامه، جهان خارج از مغز شما رنگ نداره، جهان خارج از مغز شما بو نداره، مزه نداره، سردی و گرمی نداره. برگردیم به اون بو، مولکولی رها میشه به گیرنده هایی در بینی شما میرسه، این گیرنده سیگنالی رو میفرسته به مغز شما و در مغز شما تفسیر میشه خوشبو. حالا همونطور که خود شما به زیبایی فرمودید ممکنه در مغز یک گربه تفسیر بشه بدبو و فرار میکنه، حتی دوری میکنه از. یا مزه یک مولکول هست، مزه یک مولکول هست و این مولکول گیرنده هایی داره. حالا فرض کنیم شما اون گیرنده ها رو نداشتید افشین گرامی، شما هیچ وقت اون مزه رو حس نمی‌کردید. این دلیل بر این نیست که اون مولکول وجود نداره، این دلیل بر اون هست که اون گیرنده در شما وجود نداره، اون گیرنده وجود نداره. یا نگاه کنیم یک بار دیگه به طول موج، نور دارای طول موج‌های متفاوتی است، نور طول موج هست، طول موجی به مغز شما میرسه و در مغز شما تفسیر میشه رنگ، اما مغز شما تصمیم میگیره که آیا این رنگ قرمز هست یا نارنجی.
و چه بسا که گربه شما تفسیر میکنه که نه، سیاست، نه قرمز هست نه نارنجی. همه در این مغز ماست که واقعا واقعیت پیدا میکنن. و اگر واقعا حالا یک لحظه چشماتون رو ببندید و فکر کنید که پس این دنیای بیرون، این کهکشان ها، این آسمان، این چیزهایی که من دارم میبینم، اونی نیست که من فکر میکنم هست. پاسخ بله، مثبت هست. اونی نیست که شما فکر میکنید هست. اون واقعیتی رو نداره که شما فکر میکنید. اون واقعیت رو شما بهش حیات میدید. بنابراین امیدوارم متوجه شده باشید به اهمیت این سوارم اینتلیجنس رو. این درسی است که ما باسی از طبیعت بگیریم، اما یادمون باشه که در خود ما هم این موزاییک ها به همین ترتیب عمل میکنن. برای نمونه بریم به سراغ موزاییکی در دستگاه گوارش شما. این میکروب ها کنار هم قرار گرفتن. زمانی که شما از شکم مادر خارج میشید، اگر سزارین نشده باشید، از کانال برث به اصطلاح کانال تولد خارج بشید، همون موقع مادر میکروب های خودش رو به شما هدیه میده. میکروب هایی که میرن تا دست شما رو بگیرن. بیشتر میکروب های دنیا خوب هستن، اینو بارها گفتم. یکی دو تا، 4-5 تا بد هستن، آبروی همه رو بردن. اما بیشتر میکروب های دنیا خوب هستن، بهترین دوستان ما هستن. اصلا بدون اونها ما دوام نمی آوردیم. حالا این میکروب ها رو نخستین بار مادر هست که به شما هدیه میده و بعد مادر شما رو در آغوش میگیره. شما 2 دقیقه از حیاتتون میگذره. بدن مادر خیس هست، شما رو میبوسه و میکروب های بیشتری رو به شما هدیه میده و این میکروب ها میرن تا سیستم دفاعی شما رو تقویت کنن، میرن که در دستگاه گوارش شما جا بگیرن و زمانی که مادر به شما شیر میده، شیر مادر دارای مولکول هایی هست که شما نمیتونید اون رو حذف کنید. اما زمانی که این مواد وارد بدن میشن، اون میکروب ها برای شما اون مولکول ها رو خرد میکنن و به فتی اسید تبدیل میکنن، اسیدهای چرب، و این اسیدهای چرب رو هدیه میدن به مغز شما. مغز شما به ویژه لیپید هست، چربی است و آب. بیشتر مغز ما آب هست، به خاطر که مغز ما روی پولاریزه دپولاریزه کار میکنه. عبور جریان های الکتریکی نیازمند به یک محیط سیال هست. آب هم هست، چون آب آهن رباست، 2 قطبی هست، دارای قطب مثبت و منفی است. و از اون طرف چربی، بیشتر مغز شما چربی است. و جالب هست این چربی رو برای نخستین بار به لطف شیر مادر اون میکروب ها هستن که در اختیار مغز شما قرار میدن و بعد تولید نوروترانسمیتر، مواد شیمیایی که برای ایجاد سیناپس لازم هست، دوپامین، سروتونین، همه رو این میکروب ها برای این نوزاد آماده میکنه. و در طول زندگی شما این میکروب ها تغییر شکل میدن، یک موزاییک تازه وارد میشه، چون شما الان وارد مرحله دیگری از زندگی خودتون شدید و بعد در جوانی دوباره این موزاییک ها عوض میشه. حالا این موزاییک دستگاه گوارش شماست. اگر برید به سراغ پوست خودتون، یک موزاییک دیگری داره. اگر برید به سراغ بزاق خودتون، ببینید افشین گرامی، این شما دارای 6 غده بزاقی هستید، 3 جفت و میلیون ها غدد بزاقی کوچک میکروسکوپی. اون 6 تا بزرگ هستن، اون میلیون ها کوچک هستن. این بزرگ ها هیچ وقت پیش خودتون فکر کردید چطوریه که یهو همه این سلول ها با هم بزاق ترشح میکنن تا اون اندازه که من حسش میکنم در دهان من جمع شد؟ تنها یک راه داره که همه اونها همزمان عمل کنن. اگر سلول بزاقی شما یکیش بگه من الان ترشح میکنم، اون یکی بگه من 2 دقیقه دیگه، اون یکی بگه من 3 ساعت دیگه، اصلا شما بزاقی نخواهید داشت. ولی شما یک لیمو رو بو میکنید، همه اینها همزمان شروع میکنن بزاق ترشح کردن و این تکه تکه کوچه های بزاق میشه بزاق بیشتر که میتونه بیاد در دهان شما و اون رو حس میکنید. همکاری میان سلول ها، ارتباط میان سلول ها، کوروم سنسی برمیگرده به اون کوچکترین آجر حیات. میبینید که تنها در بکتری ها نیست. حالا آیا گلوبول های سفید بدن شما با مغز شما در ارتباط هستند؟ نه. گلوبول های سفید دارن برای خودشون میچرخن.
نه از شما دستور میگیرن نه از مغز شما. اما چگونه میدونن که کارشون رو انجام بدن؟ یکی دوتا هم که نداریم. ما تی سلز داریم، بی سلز داریم. خود تی سل ها ساب دیویژن های متفاوتی دارن، تی هلپر، تی کیلر. اما دونه دونه میان به ترتیب کار خودشون رو انجام میدن. چرا؟ چون با هم ایجاد ارتباط میکنن. کار این که تمام شد علامتی میفرسته که کار من تمام شده، نوبت توست. و حالا همه میخورن توی هم دیگه. شما نمونهش رو در مورد پرندگان میبینید. ببینید پرندگان زمانی که مهاجرت جانانه خودشون رو آغاز میکنن، 4000 کیلومتر پرواز به صورت عدد 8 حرکت میکنن. یکی اون جلوست و دوتا و دوتا و دوتا و دوتا در هم نمیخورن. هر کدوم نفر بعدی رو دنبال میکنه، قبلی رو دنبال میکنه و سنترال کامند ندارن. یعنی مرکز فرماندهی وجود نداره. مرکز فرماندهی وجود نداره که اگر وجود داشت میخوردن توی هم دیگه. و اینا زمانی که حرکت رو آغاز میکنن، اون نفر جلو خسته که میشه میره آخر خط، یکی دیگه میاد اون جلو. اون که خسته میشه میره آخر، یکی دیگه میاد جلو. حالا چرا اون زودتر از بقیه خسته میشه؟ به خاطر که تمام اون فشار هوا روی اون هست. اون پشت سری ها میتونن از لیفت همدیگه استفاده کنن. دوچرخه سوارها این کار رو انجام میدن. اگر شما به دوچرخه سواری در فرانسه که بسیار سرشناسترین هست نگاه کنید، تور دو فرانس، این دوچرخه سوارها پشت سر هم دیگه دوچرخه میزنن. چرا؟ چون نفر پشتی کمتر انرژی مصرف میکنه. اون نفر جلویی هست که اون باد رو میشکنه برای او. اما یکی 2 کیلومتر که مونده به پایان خط، یهو میاد بیرون و برنده میشه. اما تا اونجایی که امکان داره در پشت هم دیگه قرار میگیرن. این رو شما در مورد پرندگان هم میبینید. به خاطر این به صورت عدد 8 پرواز میکنن، گرچه چند هزار باشن. این رو ادامه میدن. اینه دیگه. خواستم امروز یک صحبتی داشته باشم در این که بنابراین خلاصه کنم. یک، جهان بیرون از مغز شما اون واقعیتی رو نداره که شما فکر میکنید. در مغز شما بو، سردی، گرمی، طول موج، رنگ تفسیر میشه و در پستانداران به خاطر رشد مغز محبت، فداکاری، اندیشه ورزی، اندیشه سازی تفسیر میشه. یعنی تا به حال ما شاهد رنگ و بو هستیم و اینجور حرفا، اما در مورد پستانداران یک فصل تازه‌ای باز میشه، چون سیناپس های تازه‌ای باز شدن. گفتم در مورد پستانداران مختص انسان نیست. شما محبت رو در دلفین هم میبینید، فداکاری رو در شیر دریایی هم میبینید، سوگواری و غم و غصه رو در اورکا میبینید، در فیل میبینید، به ویژه فیل آفریقایی در اونها میبینید. مادری رو، برادری رو، همدلی رو، هماوایی رو در اونها هم میبینید. و پیش از این به شما گفتم در مورد اورکا به اندازه پیشرفت کرده که از ما جلو زده. یعنی چی؟ یعنی که اگر یک اورکا بغل دست من نشسته باشه، نه در اقیانوس در حال شنا کردن، فرض کنید اورکا و من دوست هستیم، اینجا نشسته کنار من در برنامه شما شرکت کرده، شما یک خبر غم انگیزی رو به ما میدید، اورکا بیشتر از من غمگین میشه، اورکا بیشتر از من دلتنگی خواهد کرد، به خاطر اینکه در اون مغز بخش از این سیناپسا تفسیرها به مراتب بیشتر از ما دارای سلول هستن و سرعت پولاریزه دپولاریزه شدن در اورکا به مراتب بیشتر از ماست. چرا؟ چون اکسیژن بیشتری به سلول های عصبی اورکا میرسه. یعنی نه تنها نورون های بیشتری دارن، اما اکسیژن بیشتری هم به سلول های عصبی اونها میرسه و هموگلوبین اورکا کیفیت بهتری داره، مرغوب تری داره نسبت به ما. بنابراین کیفیت پاسس کردن رو، ارزیابی کردن رو در این سیناپس های مغز رو بالا برده. اما در هر صورت الان ما فصل تازه رو باز کردیم. پس شد رنگ، بو، مزه یک فصل، فصل تازه اندیشه ورزی، اندیشه سنجشگر، محبت، هماوایی، همدلی، به داد هم رسیدن. اینها همه در دنیای ایمیجیناسیون هست. به راستی همدلی یعنی چی؟ همدلی که یک قوطی چیزی نیست شما بگید اونه. اون در مغز شماست. درست مانند اون کمین کردن اون ببر.
درست مانند کمین کردن اون برق که پیش از حمله همه چیز در ذهن او واقعیت پیدا کرده. اون شکار کجاست، چه سرعتی داره، باد از کدوم طرف میاد، اصلا ساعت چند هست، نور خوب هست کم هست، من با چه سرعتی نخست حرکت کنم و بعد شتاب رو با چه سرعتی آغاز کنم. همه در دنیای ایمجیناسیون هست. و بنابراین با این تمام کنم که پیام من برای هممیهنانمون این هست که پیروزی دم دست ماست. ما هیچگاه به پیروزی اینقدر نزدیک نبودیم. باور کنید در دو قدمی ماست. هیچگاه رژیم جمهوری اسلامی به این اندازه ذلیل و نگونبخت و بدبخت نبوده. با زبان خودش رو از دست داده. هیچگاه وضع اقتصادی مردم ما به این اندازه بد نبوده. میزان فقر و بیچارگی از 70-80% هم گذشته. تورم بیداد میکنه. و بازی مراقب باشیم که موجی رو شما به زودی ایجاد خواهید کرد. موجی که میره تا ایران ما رو آزاد و پس از اون آباد کنه. اما مراقب موج سوارها باشید. بله، در ابتدای خیلی سپاسگزارم از این توضیحات، خیلی واقعا خیلی قشنگ بود. در ابتدای صحبتتون صحبت کردیم راجع به باکتری که میره یه باکتری دیگر رو میخوره و 1 + 1 گفتیم میشه 11، یعنی 2 نمیشه. 1 + 1 میشه 11. یعنی این قدرت در حقیقت همون همدلی و دست هم دیگه گرفتن. یعنی اگه ما 2 نفر شدیم قدرتمون 2 برابر نمیشه، خیلی بیشتر، 10 برابر میشه. کاملا. و این خیلی مهمه است. و بعدم راجع به این که حالا مثلا مورچه ها چجوری با هم دیگه خب یه کاری مشترکی میخوان انجام بدن، با هم دیگه یه جور ارتباطی برقرار میکنن، یه فیزیکلی دست هم دیگه رو میگیرن ولی یه کار بزرگتری دارن انجام میدن. و این راه ارتباطی برای ما انسان ها میتونه همون شما گفتین فرهنگ، یعنی که وقتی ما فرهنگ مشترک داریم اون ارتباطه بین ما برقرار میشه. اینجوری میتونیم بگیم ما همه ایرانی هستیم مثلا، یا همه ما نروژی هستیم، یا هر چی، یه فرهنگی باید بشه که هویت اون کشور، هویت اون ملت میشه. یعنی هیچ جور دیگه تفاوت دیگه وجود نداره بین ما هیچ راه دیگه‌ای برای این ارتباط به نظر من وجود نداره مگر این فرهنگ. یکیش فرهنگ، یکی هم این مهرورزی. یعنی ما برای اینکه بتونیم این دوام و قوام این ارتباطمون رو بیشتر بکنیم باید این مهرورزی رو تمرین بکنیم با هم، که این علاقه، یعنی اون احساس مهرورزی که باعث میشه که واقعا دست هم دیگه رو بگیریم، حتی به صورت فیزیکی دست هم دیگه رو بگیریم که بتونیم پشت هم دیگه باشیم. و الان هم مثلا همین که شما اشاره کردین که پیروزی دم دست ماست، که بارها اینو همیشه میگین شما، و واقعا هم همینطوره. منم مثل شما باور دارم که ما خیلی نزدیک هستیم به اینکه بتونیم کشورمون رو بعد از قرنها پس بگیریم واقعا. و این خیلی اتفاق مهمی است و یکی از چیزهایی که میتونه به ما کمک بکنه همین ایجاد ارتباطات بیشتر. یعنی ما اگه فقط سر شاهنامه با هم به توافق رسیدیم خب خیلی هم خوبه، ولی باید بگردیم راههای دیگه هم پیدا کنیم. ما باید این ارتباطات رو بیشتر بکنیم تا این پیوندهامون قوی تر بشه. و خوشبختانه انقدر این فرهنگ ایران زیباست و گسترده است که این پیوندها رو متوجه بشناسیم دیگه. هرچی بیشتر بشناسیم تفسیرمون درست میشه. یعنی مثلا من میبینم از نظر گرایشات سیاسی خیلیش مال اینی که تفاوتایی که هست برای اینکه تفسیر از یه اتفاقی یا یه حادثه تاریخی متفاوته. چرا؟ چون درست به اندازه کافی اون حادثه رو از زوایای مختلف بهش نگاه نکردیم. کاملا. گروهای مختلف برای همین شناخت درستری ازش ندارن و چون شناخت‌ها متفاوته تفسیرها متفاوته و در نتیجه تبدیل به اختلاف میشه. بعد این اختلافات کم بکنیم، یکی از راهاش اینه که بتونیم دانش خودمون هرچی بیشتر بکنیم و هم بیشتر نزدیکتر میشیم به نظر من. و بعدم از منیت ها بعد، یعنی هر چیزی که میتونه ما رو از هم دور کنه رو باید بذاریم کنار. نفرت، منیت، خیلی چیزای مختلف هست. و یه سخن پایانی دارین گوش میکنیم به صحبت شما. خوشحالم که در خدمت شما بودم و اجازه دادید به لطف شما به ویژه با نوجوانان و جوانان ایران ایجاد ارتباط کنیم که بی همتا هستند، فرهیخته هستند، مؤدب هستند، فوق‌العاده هستند و من تردیدی ندارم که اونها ایران ما رو آزاد خواهند کرد و ایران ما رو آباد خواهند کرد. و این رو هم به شما بگم که پس از سرنگونی رژیم از این دوران گذار نترسیم، خودمون رو دست کم نگیریم. همین حالاش چه کسانی فرودگاه‌های ایران رو میچرخونند؟
چه کسانی بنادر ایران رو میچرخونند، چه کسانی مراکز پژوهشی ایران رو، دانشگاه‌های ایران رو میچرخونند، فرهیختگان ایران، عاشقان ایران. نقطه مشترک همه ما عشق به ایران هست. این آقا بالا سرها هستن که دوست هستن، این آخوندها هستن که رؤسای اونها هستن دوست هستن. این رؤسا که برن، اون فرهیختگان خودشون ایران ما رو خواهند چرخوند، دوران گذار رو به خوبی هدایت خواهند کرد. اینی که واقعا ایران رو مشخص میکنه به نسبت به کشورهای همسایه. ایران یک سرزمین ساختگی نیست. ایران داره یک فرهنگ بی همتاست، یک فرهنگی است که روی هزاران سال استوار شده، دارای زبان و زبانهای قوی هست. و با این یک بار دیگه تمام کنم چون بسیار مهم هست. اگر شما به دی ان ای یک لر نگاه کنید، چه بسا که بیشتر از یک بلوچ هست. اگر شما به دی ان ای، من هر بلوچی رو به چالش میکشم، نگاه کنید به دی ان ای یک بلوچ و نگاه کنید به دی ان ای یک خوزستانی، چه بسا که اون بلوچ خوزستانی تر باشه یا اون کرد. به این به خاطر این هست که همه ما در ایران کرد و بلوچ و لر و عرب هستیم، همه ما ایرانی هستیم. و این برمیگرده به جغرافیای ایران در هزاران سال پیش که این جغرافیا دلپذیر بوده، اقلیم، هوا دلپذیر بوده نسبت به اروپا و نیمکره شمالی. بنابراین برای هزاران سال این مردم، این گذشتگان ما در ایران بزرگ کوچندگی میکرد و در هم میرفتن و کوچندگی که هنوز هم ادامه داره. شما به هر ایرانی که صحبت کنید، پدرم کرد هست، مادرم اهل اصفهان هست، یا پدرم اهل هرمزگان هست، مادرم مازندرانی است. این ادامه پیدا کرده. عشق به ایران واقعا نقطه مشترک همه ماست. آینده ایران درخشان هست و برای همه واقعا آرزوی آزادی و آبادی ایران رو دارم. ممنون هستم. من همینطور. سپاسگزارم ازتون و تا دیداری بعد. بدرود. به امید میدم.